نظامیان پاکستان در یک نشست خبری گفتند یک بمبگذاری مرد طلب از گروه دولت اسلامی را دستگیر کردند که می‌خواست در روزهای عید فسحا نصرانیان را هدف بگیرد. در این نشست روز 17 اپریل گفتند که نورین لوگری دانشجوی مکتب طبی از شهر حیدرآباد به لاهور آمده است تا کلیسای نصرانیان را بترکاند. مقامات ثبت بیانات دختر را هم نشان دادند که میگفت با دو مرد دیگر همکاری داشت. گروه دولت اسلامی روز 1 اپریل به ما 2 کمربند ترکنده، 4 نارنجک و چند تیر داد. کمربندها را باید در یک کلیسای در روز عید فسحا استفاده میکردیم و من باید مرگ طلب میشدم. اما پیش از اجرای آن شب 14 اپریل ما در خانه به دست نیروهای امنیتی افتادیم. آصف غفور سخنگوی ارتش پاکستان همچنین ویدیوها از عملیات به ضد جهادیان را نمایش داد که ماه فوریه با حمله و بمبگذاری در پاکستان از جمله در یک معبد صوفیان 10 نفر را کشتند. مسئولیت حمله را گروهی به نام دولت اسلامی بر عهده گرفته است. عین زمان اعلان کردند که یک عضو بلندپایه طالبان به ارتش تسلیم شد. احسان الله احسان رهبر و سخنگوی جماعت الاحرار یک شاخه طالبان خود را به مقامات تسلیم کرده است. این سازمان مسئول چندین بمبگذاری از جمله ترکیش در عید فسحا در لاهور در سال گذشته بود که در نتیجه آن 70 نفر کشته شدند.